بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی حقوق زنان در اسلام در خدمتتان می باشم. بحث حقوق زن در اسلام یک بحث بسیار مهمی است. بحثی است که الله واحد عزوجل به اون سفارش نموده است. بحثی است که رسول الله علیه السلام به اون اشاره نموده است. بحث حقوق زنان در اسلام یک بحث مهمی است که انکار پذیر نمی باشد. هر چقدر که دشمنان اسلام در مورد همین حقوق زنان در اسلام انتقادهایی وارد می کنند، شبهاتی ایراد می کنند، شبههایی عنوان می کنند، اما تمام این شبهه ها عاری از صحت می باشند. افرادی که شبهاتی وارد می کنند اینها دشمنان اسلام هستند و در صدد تشویه اذهان می باشند و در صدد تشویش اذهان نزد پیروان دین مبین اسلام هستند. اما چنان که منصفانه به قرآن کریم، سخن پاک رب العالمین و به سخن پاک رسول الله علیه السلام مراجعه شود، اونجاست که میبینیم و متوجه میشویم و روشن و برملا می باشد بر این که برخلاف این ادعاهای پوچ و خالی، برخلاف این ادعاهای دروغین، دین مبین اسلام در جانب حقوق و علی الخصوص در مورد حقوق زنان در اسلام کوتاهی نکرده است. در هیچ قانونی حقوق زنان در اون رعایت نشده است به اندازه حقوق زنان در دین مبین اسلام. اما متاسفانه بعضی از پیروان دین مبین اسلام با توجه به جهل و بیسوادی و یا با توجه بر این که از روشنگری های قرآن کریم و سنت نبوی فاصله گرفتند و یا با توجه به این که در واقع یک نوع انحرافاتی در عقیده داشته باشند، اینجاست که تسلیم این گونه افکار منحرف و شبهاتی که از جانب دشمنان اسلام عنوان میشوند تسلیم این افکار منحرف میشوند و متاسفانه قلم خودشان بر علیه قرآن و سنت به کار میگیرند، شمشیر برهنه میکنند بر علیه دین پاک خودشان و این دین و این آرزوست و این رغبت دیرینه دشمنان اسلام است که از میان خود پیروان دین مبین اسلام افرادی مسلح کنند بر علیه دین اسلام و کم و بیش متاسفانه مشاهده می شود بر این که از میان خود مسلمانان دست به قلم شدند، برگهای سفید را تیره کردند، اما این قلم نارسای اونها بر علیه اسلام کشیدند، بر علیه اسلام به کار گرفتند، در صورتی که
دین مبین اسلام در جانب حقوق زنان در تمام زمینه ها، در بحث مهریه و صداق، در بحث عدالت، در بحث میراث و در مورد بحث های دیگر، در تمام زمینه ها دین مبین اسلام به طور کافی و وافی در مورد حقوق زنان در اسلام راهنمایی هایی دارد و توصیه هایی و سفارشاتی اکید دارند. اینجاست که در نشست گذشته یک بحثی داشتیم در مورد همین حقوق و اون بحث عدالت. عنوان شد در نشست گذشته بر این که دین مبین اسلام از قشر مردان اکیداً درخواست نموده و تأکید نموده بر این که در مورد قشر زنان به خوبی رفتار کنید، حقوق اونها را پایمال نکنید، به عدالت در مورد اونها و در بین اونها رفتار کنید. این بحث عدالت و دیگر بحث های مهم در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی به اون اشاره شده است. در نهایت نشست گذشته به یکی از روایت های مهم از فرمایشات گرانبهای سرور بشریت علیه الصلاة والسلام اشاره داشتم و عنوان شد بر این که پیامبر علیه الصلاة والسلام به قشر مردان تأکید می کند که ای مرد، در مورد زیر دستان خودت، در مورد همسران خودت به عدالت رفتار کن. و در این روایت به پیروان خودش از قشر مردان هشدار می دهد، به اونها تأکید می کند که مبادا یکی از شما چنان که به تعدد زوجات رو آورد، اینجاست که بحث حقوق پایمال کند. مبادا یکی از شما بعد از رو آوردن به تعدد، اینجاست که یک همسری به حساب همسر دیگری اهمال کنید، حقوقش نادیده بگیرید. در مورد همسران خودتان عادل باشید و در این روایت چین آمده است که چنانکه یکی از شما بیش از یک همسر داشته باشد و در مورد اونها به عدالت رفتار نکند، در مورد اونها، در بین اونها، در مورد حقوق اونها به طور یکسان رعایت نکند، بداند که چنین شخصی در روز قیامت مؤاخذه می شود. چنین شخصی در روز قیامت تعادل خودش از دست خواهد داد. چنین شخصی در روز قیامت پشیمان خواهد شد، چرا که در دادگاه عدل الهی حاضر شده است. و اینجاست که دین مبین اسلام یک دین مهمی است و تمام حقوق در اون رعایت شده است. و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. اگر شخصی بیاید و دینی غیر از دین مبین اسلام برای خودش انتخاب کند، از او پذیرفته نمی شود، چرا که کامل ترین دین مبین اسلام. و در همین دین مبین اسلام که الله واحد عز وجل میفرماید الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. توجه فرمایید، الله واحد عز وجل میفرماید که من این دین را به اکمال، به کمال و اتمام رسوندم. این دین کاملی است. زمانی که الله واحد عز وجل میفرمایند الیوم اکملت لکم دینکم، اکمال دین به این معناست که دین به طور کامل و به طور وافی و کافی
برای پیروان خودش عنوان شده است. الان در همین دین کامل که خود الله واحد عز و جل این را می‌فرمایند، برای اینکه من دین را کامل برای شما فرستادم بدون کمترین نقص و نقیصه، هیچ نقصی و هیچ کم و کاسی در این دین یافته می شود. این بدان معناست، برای اینکه تمام نیازهای بشریت در این دین مطرح شده است. تمام موارد ما یحتاج بشریت در این دین مطرح شده است. تمام قوانینی که یک انسان به اون نیاز دارد در همین قرآن کریم عنوان شده است. کاملترین قانون رب العالمین است. چرا که قانون الله واحد عز و جل، قانون الهی صالح است برای هر زمان و هر مکان. یک قانون کاملی است که مناسب است با شرایط هر زمانی و هر مکانی. یعنی با گذشت زمان این قانون قدیم نمی شود. با گذشت زمان این قانون نیاز به اصلاح و تعدیل ندارد. با گذشت زمان این قانون رب العالمین کهنه نمی شود. چنین نیست که یک قانونی بیاید که مناسب باشد با شرایط اون زمان، حال قانون الهی با اون شرایط این زمان مناسب نباشد. چنین نیست. این قانون رب العالمین چنین مطرح شده است توسط آفریدگار عالم که در تمام مراحل زندگی، حال این دنیا چند قرن عمری داشته باشد، این قانون مناسب است برای این دنیا و به هیچ وجه قانونی از قانونهای دنیا مطرح نمی شود که بتواند با قانون رب العالمین رقابت داشته باشد. توجه بفرمایید که قوانین وضعی در طول تاریخ، در هر مقطع زمانی، در هر شرایطی، در هر حقبه از زمانی، در هر قرنی کمتر بیشتر، بنا به شرایط زمان، بنا به شرایط زندگی موجود تغییر می‌یابد. چرا که این قوانین وضعی زمانی وضع می‌شوند که مناسب باشند با همان شرایط همون زمان و مکان. حال چرا این قوانین وضعی دوچار تغییر می باشند و بایستی مرتب آپدیت شوند، بایستی که به اونها اصلاحاتی وارد کرد؟ به خاطر اینکه این قوانین توسط بشریت وضع شدند. هر قانونی و هر موردی که توسط بشر وضع شود یعنی نمیتواند کامل باشد. قانونی میتواند کامل باشد که توسط الله واحد عز و جل وضع شده باشد، لا غیر. الیوم اکملت لکم. توجه فرمایید. یعنی اینکه دیگر این دین برای شما کامل شده است. و بحث عدالت یکی از مباحث بسیار مهمی است که در همین دین مطرح شده است. پس به طور کامل و کافی و وافی بحث عدالت به اون اشاره شده است. حال هر شخصی که بیاید بنا به قوانین وضعی موجود بخواهد شبهاتی القا کند، بخواهد شبهاتی وارد کند و بخواهد در جانب به عنوان مثال بحث عدالت مسائلی عنوان کند، مسائلی مطرح کند
برای اینکه حال مباحثی در مورد عدالت مطرح میکنم تا اینکه اون نقص و نقیصه های و نواقصی که در عدالت وجود داشته باشد جبران کنم. چنین نیست. این خیال بافی است، این توهمات، این وهمی است که بعضی از افراد بشریت دچار اون شده است. انتقاد از دین مبین اسلام به منظور ایجاد تشویش اذهان و به ویژه اذهان جوانان مسلمان. مگر می شود یک شخصی بیاید و یک سری قوانینی وضع کند و یک سری مسائلی عنوان کند که بله بحث عدالت در دین مبین اسلام یک بحث ناقصی است، و یا اینکه یک بحث عدالت در دین مبین اسلام یک بحثی است که در مورد قشری رعایت شده است و در مورد قشر دیگری رعایت نشده است. چنین نیست. امروزه کم و بیش مشاهده میکنیم بر این که دشمنان دین مبین اسلام برای ضربه زدن به دین مبین اسلام و برای اغوا کردن جوانان مسلمان بر این امر مهم تأکید میکنند، بحث حقوق زنان در اسلام، و میآیند و نقطه شماری میکنند، میآیند بحث عدالت در قشر زنان معدوم است، میآیند بحث میراث در میان زنان نادیده گرفته شده است و یک سری موارد دیگری به عنوان ایجاد شبهه در بین اذهان مسلمانان این سری مسائل رو به عنوان انتقاد عنوان میکنند، در صورتی که تمام این مواردی که عنوان میشوند عاری صحت میباشند. تمام این مواردی که عنوان میشوند فقط جنبه دشمنی دارد لا غیر. بحث حقوق زنان در دین مبین اسلام یک بحث مهمی است که در قرآن کریم در کلام رب العالمین به اون اشاره شده است، در فرمایشات نبوی علیه الصلاة والسلام به اون اشاره شده است. اهل علم در طول تاریخ اسلام بر اون اجماع نمودند. در تاریخ اسلامی ما مشاهده میکنیم بر اینکه در طول تاریخ بدون در نظر گرفتن جنسیت، بدون در نظر گرفتن این شخص مرد باشد و یا زن، ملاک و معیار تنها ایمان است و تقوا است لا غیر. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.